بسم الله الرحمن الرحیم. با لکچر 13 مضمون ویژوال پروگرامینگ تویتان خوش آمدین. امروز بخیر با ادامه لکچر 12 ما که در اونجا ما از دیتابیس دیتا را سلکت کرده در یک دیتا گرید ویو انداخته بودیم. امروز کوشش میکنیم که اپریشن سرچینگ انجام بدیم و مختلف کویری های سرچینگ تجربه کنیم و در پروژکت خود اضافه کنیم. So let's work. تا بال کاری که کردیم تا لکچر پیش، یعنی تا لکچر 12 ما از اینجا آمده وقتی که فرزن دیتا گرید ویو اد کرده بودیم، وقتی که بالای شوال ریکاردز کلیک میکردیم این کل ریکارد ها از دیتابیس پاپولیت شده و یه دیتا گرید ویو برای ما نشان داده میشد. امروز یک چند تا چیزهای دیگه میخوایم ده اضافه کنم. یکی میخوایم که سرچینگ اضافه کنم و مختلف سرچ کویری ها رو ببینیم و دوم وقتی که ببینین من این فارم باز میکنم این اصلا خالی میباشه تا وقتی که من بالای شوال ریکاردز کلیک نکنم این ریکارد ها از دیتابیس نمیاین. ببینیم درست است. ما چی میخوایم بکنم؟ من میگم که وقتی که فارم رو باز میکنم باید که دیتابیس از اول این تیبل از دیتابیس فیل باشه، یعنی که من ببینم یک فیلد فارم ببینم، نه یک خالی فارم ببینم. از این خاطر ما کاری که بالای شوال ریکارد بٹن کرده میخوایم که در فارم لود ایونت رو بگیرم، یعنی وقتی که فارم باز میشه، فارم لود میشه، این تیبل باید از دیتابیس، این گرید ویو باید از دیتابیس پر شود. So for that کاری که میخوایم بکنم این است که من میایم و در فارم لود ایونت از این فارم، یعنی وقتی که سر این فارم کلیک کنین در ایونت بیاین در فارم لود ایونت یا سرش دبل کلیک بکنین در فارم لود ایونت ما رو میاره. در اینجا ما پیشترم یک کاری کردیم که وقتی که فارم لود میشد ما فوکس بالای تکست فیلد اول انداختیم. after that کاری که میخوایم بکنیم چی است که ما میخوایم که فرزن کویری سرچ نوشته بکنم و کویری سرچ رن کنم تا که کسبی که ما در شوال بٹن کردیم exactly همین کار میخوایم اونجا انجام بدم که کویری سرچ نوشته کنم، سلیکت کویری را و کویری رن بکنیم، ریکارد ها را گرفته توسط یک قسم فاریش لوپ در دیتا گرید ویو جای بجای کنیم باکس و کلی چیزا. So what can I do؟ چیزی که من میخوام بکنم این است که من همین کل کد را کپی کنم و اونجا پردم. that is که من این مکمل ترک از اینجا کپی میکنم، copy and come to the form load event and I'll just paste it here. paste. حالا ببینید من را start میکنم. حالا میایم teachers manager add teacher record. ببینید وقتی که فارم لود میشه همون مکمل کد رن میشه و کد که رن میشه مکمل ریکارد از دیتابیس گرفته اینجا برای ما نشان میده. خب حالا اگر فرضاً یک ریکارد اضافه میکنم بعد از این تا ریکارد 11 ما داریم لاست ریکارد احمد شاه از فرضاً من اضافه میکنم که خانولی، یک شماره تلفن، یک ایمیل ادرس and the date of birth, male, فرضاً some salary, some departments and no remarks و یک عکس هم میگیریم. so I'll just choose a picture from here by شکل. let me insert the record. okay, the file already exists. the file already ما یک بار انتر کردیم درست است. so I'll just click OK and change it. فرضاً خان ولی خان. now if I insert it insert میشه درست است. وقتی که ما ریکارد نو انسرت کنیم اینجا برای ما نمیآید به خاطر اینکه ما ریفرش نکردیم. حالا مجبور هستیم که شوال بزنیم تا که همون کد باز دوباره رن شود و برای ما ریکارد نو از دیتابیس بگیره درست است. خب اینجا ما کد زیاد دوپلیکیت کردیم، یعنی که همون کدی که در زیر شو آل ریکاردز ما نوشته کرده بودم همون مکمل کد ما کاپی کرده بردم در فارم لود ایونت انداختم which is not a good practice. حالا اگر نیاز باشه که فرضاً ما از اینجا یک چیز تغییر میدم در دیتا سلکشن یا کویری را تغییر میدم یا فرضاً میگم که نمیخوایم عکس اینجا نشان بدم یا یک دیپارتمنت کم اضافه میکنم به این شکل در کویری تغییرات میارم. حالا ما مجبور هستم که در هر دو بلاک تغییر بیارم،
یعنی که کوڈی که در زیر شوال بटन نوشته کردیم و کوڈی که در زیر فرم لود نوشته کردیم در کدش باید تغییر بیاید. اگه اینجا یک چیزی سرچ ما میاندازم بسانتر که ما کار سرچ هم میکنیم در اوج اگر ما یک کالم تیبل یا کالم از دیتابیس کم و زیاد میکنم در کویری تغییر میارم باز مجبور هستم در اوج هم تغییر بیارم یعنی 3-4 جای ما تغییر میاریم تا که یک دیتا گریڈ فیل کنیم اگر کد ما دوپلیکیتد باشه. So what can we do؟ اگر نخواهیم که کار کنیم ما کد دوپلیکیت نمی کنیم قسمی کاری کردیم کپی پیست نمی کنیم درست است ما کد در یک فانکشن میمانیم و بنا بر او ما مو فانکشن در هر جایی که ما کار داشته باشیم فقط کویری را برش روان میکنیم و دیتا را برای ما گرفته دیتا گریڈ رو فیل میکنه. او را چطور میکنیم؟ let's see. ما از اینجا آمده اگر بیاییم در زیر شو بटन شوال یه شما ببینین کاری که ما کردیم چی است که یک کویری را نوشته کردیم و بعدا او کویری را رن کردیم دیتا گریڈ ویو رو کلیر کردیم کل رویشه بعدا بنابر دیتایی که از دیتابیس گرفتیم هر قدر رو در تیبل دیتابیس بوده همو قدر رو را در دیتا گریڈ ویو کریت میکنیم و در هر رو آیتم و یا دیتا را از کالما به ایجا به کالمای دیتا گریڈ ویو اضافه میکنیم. درست است این کار ما میکنیم. اگر ما بگوییم که این کل کارا را که ما اینجا انجام دادیم در یک متدی را پرتم و بعدا متد اینجا کال کنیم ببینیم چی میشه. در از که من مکمل کد از پکیج گرفته اینجا کٹ میکنم و بیرون از ایونت در داخل همی فارم یعنی که بیسیکلی کلاس است من یک متد جور میکنم به شکل public void and به نام فرضاً fill tbl and then I'll just paste the code here. درست است و آلی در بटन شوال فقط من چی را کال میکنم امی متد fill tbl به این شکل. آلی فرضاً اگر ما بیایم در فرم لود ایونت هم از بجای ازی که من مکمل ترکیج بلاک و کود یا دوپلیکیت بگیرم ما میتونم که همو fill tbl متد اینجا کال کنم that is fill tbl. آلی ببینین رن میکنیم و از اینجا آمده فرضاً add teachers کال میکنم ببینین همو قسم کار میشه شوال it will refresh the records. خب آلی اگر فرضاً ما بخوایم که نه ما میخوایم که وقتی که ما بالای شوال کلیک میکنم کل ریکارد سلکت شون و وقتی که فرم لود میشه فرضاً میخوایم که 10-15 ریکارد سلکت شون یعنی که کویری تفاوت داره فرضاً ما اینجا سرچ باکس هم اندازم میگم که بنابر چیزی که ولیوی که در سرچ انداختیم بنابر از او سرچ شود باز کویری فرق میکنه باز نمیتونیم که هر جای یک fill table method کال کنیم به خاطر که در fill table method هر وقت برای ما select static from table teachers میگه که select all rows and select all columns است. Then we can make it a little bit generic قسمی که ما بگیم که ای فلال fill table method از ما چی بخوایم فرضاً یک string query بخوایم و هر کویری که ما روان میکنیم از بجای ازی که ما اینجا فکس نوشته کنم به این شکل درست است ما اینجا کٹ میکنم کنترل X هر کویری که ما روان میکنیم او کویری ما خب ما مکمل لاین کٹ میکنم کنترل X درست است او کویری را که ما در پارامتر روان کردیم اینجا ما برش پاس میکنیم کویری به شکل یعنی که آلی fill table method هر وقت کل ریکارد ها را سلکت نمیکنه بنابر کویری که ما روان کردیم او کویری رن میکنه و تیبل ما را فیل میکنه او کویری اگر یک ریکارد میخواد یک ریکارد اگر 10 ریکارد میخواد 10 ریکارد فرضاً اینجا ما میگم آلی وقتی که در شوال بटन ما میایم من میتونم که به این شکل fill table کال کنم به خاطر که این fill tbl متد از ما یک پارامتر میخواد چیز کویری سو اگر ما بخوایم کل ریکارد را سلکت کنم ما این کویری رو نوشته میکنم که select static from tbl teachers and I'll just pass the query here that is select query درست است و می ترتیب وقتی که در فرم لود میایم اینجا ما می fill tbl کال کردیم but I can pass another query فرضاً من یک query دیگه را پاس کردم میتونم select static from tbl teachers where فرضاً ما بنابر where class یا بنابر limit ما میتونم که ریکارد را لیمیت کرده اینجا نشان بدم but I'll just leave it blank همه قسم میرم میمانم و از اینجا میایم که همین query اینجا پاس میکنم select query
درست. Now if you start the project and open the form, it will just work the same basically. So فرضاً ما میایم اکویر ریج تغییر میتونم که فرضاً وقتی که فارم لود میشه یک نوی ریکارد برای ما نشان بدن و وقتی که ما شماره میزنم دیگه نوی ریکارد را برای ما نشان بدن. فرضاً ما میخوایم که टॉप 5 या टॉप 10 रिकॉर्डर اینجا سلکت کنم. یعنی وقتی که اینجا فارم ما لود میشه در فارم لود ایونت کل ریکارد از دیتابیس نبیاین، شاید این ریکارد زیاد باشن، 100 200 500 1000 ریکارد باشه که باز وقتی که فارم ما لود میشه لودش زیاد وقت میگیره. در فارم لود ایونت چونی کار ما میکنیم. ما میگم وقتی که فارم لود میشه یک چند تا سمپل ریکارد باشه، اول 5 اول 10 یا اول 15 که ما بفهمیم که اینجا به این شکل ریکارد وجود دارن. و وقتی که ما بالای شوال کلیک میکنم then we have the select all query. So what I can do که ما در فارم لود میایم و اینجا میگم که select فرضاً top 5 static from TBL، یعنی همو 5 ریکارد اول که است او را باید برای ما سلکت کنم. if I started and add teachers، ببینید وقتی که فارم لود میشه اول 5 ریکارد ها هر یکیش که باشه او را برای ما سلکت میکنه. یعنی که در فارم لود یک کویری متفاوت ما روان کردیم و با حال وقتی که ما بالای شوال ریکارد کلیک میکنم اونجا select static است، मतलब کل روا و کل کالوما که مکمل دیتا برای ما فیل میشه. So that's how we can make a generic TBL fill function که ما بار بار کد دوپلیکیت نکنیم، همون فیل تیبل ما کال میکنیم که query را برای ما رن کرده، grid view فیل میکنه از یک table database but we are passing query from different parts to serve different purposes. خب فرضاً اگر بگویم که ما میخوایم اینجا در این دیتا گرید ویو سرچینگ انجام بدم. So what I can do اولا simple search، ما یک تکست باکس از اینجا میگیرم. First of all I grab a label، از یک لیبل میگیریم و اینجا میاریمش فرضاً در این ساحه and I'll just write it text to فرضاً search. بعدم یک تکست باکس میگیرم suppose this one and I'll just change. okay یک بटन میگیرم بعدن نمبرش میدیم. so I'll just grab a button خب برای بटन فرضاً ما تکست میتیم that is search و نام برش میتیم that is btn search. برای تکست فیلد هم یک نام میتیم that is btn txt search به شکل. حالا ما میگم وقتی که بالای سرچ بटन ما کلیک میکنم what will it do، ای چی باید کنه، ای چیزی که در تکست فیلد نوشته کردیم فرضاً بنابر یک نام ما میخوایم سرچ کنم او را در نام تکست فیلد بپاله و برای ما بگویم امو ریکارد برای ما گرفته ایجا نشان بده. so what I can do که در زیری تکست سرچ بटन آمده ما یک try catch بلاک اول میگیرم that is exception and I'll just show the message from that exception به این شکل. and here ما میایم وقتی که میخوایم که یک دیتا را سرچ کنم بنابر ولیوی که اینجا ما انداختیم ما از این تکست فیلد ولیو گرفته یک وریبل میندازم that is که ما اینجا بگویم که I have a string variable called for example search value و ولیوش از کجا میاد txt that is search dot text هر چیزی که روی نوشته کردیم از اینجا بنابر از این ولیوی که از تکست فیلد گرفتیم چی میخوایم بکنم یک کویری را جور بکنم که فرضاً ما میگم که string search query ما مساوی میشود select static from نام تیبل ما چی بود tbl teachers. so I'll just copy the name select static from tbl teachers where name is equal to this value. نام کالم ما چی بود اینجا ما میبینیم دیتابیس چونی اینجا ما چی کردیم کانکت کردیم در تیبل سگه بیاییم tbl teachers we have a column called name so where name column مساوی میشه با پلس ولیوی که از تکست فیلد گرفتیم search value
آره چی باید کنیم؟ یک کویری را باید رن کنیم، دیتا که از کویری میاد او را ما بگیریم و در دیتابیس ویو پردیم که کل کارا را برای ما کی میکنه. ما یه میتر را ساختیم نی با نام fill tbl کویری را فقط باید برش پاس کنیم. So I'll just call the fill tbl method و اینجا ما کویری را برش پاس میکنیم که ایمیل فارم کردیم that is the search query به شکل. So now ما میایم وی فارم خود رن میکنم. فرضاً از آمده add teachers and I'll just write a name. فرضاً میجا نوشته میکنم که علی and if I click on search okay invalid column name Ali. Let me just see که problem در کجاست. Select direct from tbl teachers where name is equal to $of search value. Okay. خب اینجا value نیم که ما میتیم دایرکتلی جا ما اپلای میکنیم و او را به شکل کالم میگیره به خاطر که یک string value است. یعنی که وقتی که ما فرضاً اگر بگوییم که بنابر آیدی میخوایم سرچ کنم select direct from table teachers where id کالم مساوی میشه به همین ولیوی که ما در تکست فیلد پاس کردیم. so if I run it add teachers فرضاً میگم که نفری که آیدیش 5 باشه. if I click on search همون نفری جا برای ما میاد that is ولیولا. این سیریل نمبر از آیدی نیست، یعنی که ما از یک اینتیجر وریبل جنریت میکنیم. اگر ما بیایم و اینجا ببینیم ولیولا ریکاردش آیدیش 5 است، درست است؟ به این شکل ما ایره کرده میتونیم. بٹ حالا اگر ما فرضاً ایره تغییر میتونم در is که ما میخوایم در نیم کالم سرچینگ بکنم نه در آیدی. if I press name بازن همین ایرر برای ما میده به خاطر ازی که اینجا ما وقتی که در یک string کالم سرچ میکنیم فرضاً من اینجا نوشته میکنم علی it will say invalid column او را ما ولیوش باز directly پاس نمیکنیم به شکل. یعنی که این باید در قسم یک فرمت پاس شود. اگر ما این وریبل اینجا پاس کنم میگم که where name is equal to فرضاً علی در بین سینگل کوتس به شکل. now چون را ما در یک وریبل گرفتیم so I'll just concatenate these single quotes. ایره چطور concatenate میکنیم که ما فرضاً single quotes هم میمانم بعدن double quote بعدن plus plus و میگم که اینجا ما باید search value خود concatenate کنم that is the search value به شکل. now if I go and start the program open the form اینجا ما فرضاً نوشته میکنم علی search now it will search it به شکل ما میتونیم که سرچینگ انجام بدیم. خب فرضاً اگر ما بخوایم که از اینجا سنا را بپالم سنا به شکل برای ما ریکارد هم میپالم، درست است؟ خب این هم درست است it is just a way of searching basic way of searching but این زیاد خوب نیست. چی اگر ما یک spell mistake میکنیم فرضاً اگر اینجا ما میام سنا را ما double n میمانم it won't search یا فرضاً چی اگر ما اینجا نوشته میکنم که سنا سنا یا 20 یا فرضاً ما اینجا میمانم که علی خان search it won't search it به خاطر که اینجا exact matching میشه. ما equal sign در query انداختیم یعنی که چیزی که ما در text field انتر میکنیم او باید exactly match شود با چیزی که در name کالم database table database ماست. اگر match نمیشه علی خان is as well علی but I don't know the exact name in the database. ما فرضاً exact name در database نمیفهم ما ازیوم میکنم که علی خان باشه یا فرضاً علی احمد باشه به این شکل. باز ای سرچینگ نمیکنه and this is not an efficient search بازی ما گفته نمیتونه به خاطر که exact spelling name exact sequence name ما باید بفهمیم تا که یک ریکارد ما سرچ کرده بتونیم. خب ما partial matching هم کرده میتونیم. فرضاً ما میگم که اگر علی را نوشته کنم و اینجا ریکارد علی و علی خان باشه هر دو را برای ما بگه and then I'll decide که کدامش ما میخوایم کار سلکت کنیم یا کدامش ما میخوایم ببینیم. so for that ما چی کرده میتونیم we can change our query را چنج میکنیم یعنی که ما میگم که از بجای equal I'll just put the like operator the like class. like چی میکنه که exact matching نمیکنه it matches some parts as well
و بنابر وایلد کارت، قسمی که شما در مضمون دیتابیستان خواندین you can use wildcards in queries. یعنی که اگر چیزی که ما در تکست فیلد انداختیم یک بخشش میچ میشه به همین نام کالم then that's as well fine. فرضاً میگم که علی رو نوشته کردیم، اگر بعدنش خانم باشد then again search me that record. درست است؟ یعنی که ما پیش از ویلیو و یا بعد از ویلیو هم میخوایم که چی را داشته باشم، یک نام، یک کاراکتر یا یک کلمه را داشته باشم، مگم اگر یک بخشش هم میچ میشن then as well fine میدن. یعنی که اگه اینجا من نوشته میکنم فرضاً میگم که بعد از نیم اگر یک چیز باشه search me then I just have to put a percentage sign here. بعد از ویلیو اگر میخوایم که یعنی که من میفهمم که در شروعش علی است، مگم نمیفهم که بعدنش علی خان است یا علی احمد است یا علی جان است یا علی صافی است یا علی شنواری است، فقط اولش هم میفهم. So I'll just put the name یعنی the value and then the percent operator. percent means anything after this value. درست است؟ و این وایلد کارت ما با کدام اپریتر استفاده کرده میتونیم؟ با like. اینجا ما equal پرتیم then it won't work. Now let's see if I run this and open this form. فرض اینجا من نوشته میکنم that is A. درست است؟ and I'll just search. ببینین هر نامی که با A شروع است او را برای ما گرفته و چون در آخرش ما چی را انداختیم وایلد کارت پرسنت ساین، یعنی که بعد از A هر کاراکتر و هر کلمه که باشد that doesn't matter. فرضاً من نوشته میکنم احمد and I'll just search. ببینین احمد برای ما تنها احمد خان برای ما سرچ شده because we do not have only احمد. درست است؟ اگر فرضاً H سرچ میکنم باز ای را ببینیم ای احمد خان است و ای احمد شاه است، مگم اینجا در احمد ای پیش آمد، از این خاطر پیشترین آمد. مگم چی اگر بخوایم که ما بگویم که هر نامی که ای داره او را سرچ کنه برای ما، چی ای در شروع باشه چی در آخر باشه در هر جایی که باشه. یا فرضاً میگم که هر نامی که خان داره، خان امکان داره در شروع باشه، خان امکان داره در آخر باشه. حالا این مگه خان سرچ میکنم این خانولی را سرچ میکنه و خانولی خان را سرچ میکنه، بٹ احمد شاه خان را سرچ نمیکنه به خاطر که اونجا خان در آخر وجود داره در شروع نه. So what I can do که کوی را ما کمی دیگه هم تغییر میدم that is من میگم که یک ولیوی که من انتر کردیم او چی در شروع باشه یا چی در آخر، منتها ولیو باشه پیشش هم اگر کدام کاراکتر باشه و آخرش هم او را باید سرچ بکنیم. So I'll just put another percentage. Now let me just start. If I open the form ببینیم فرضاً مالی نوشته میکنم که خان and if I press on search it will give me all the names containing خان. اگر در آخر خان وجود داره میاره، اگر در اول خان وجود داره میاره، اگر در مابین یک جای خان وجود داشت هم برای ما نشان میده. So this is how we use wildcards in our search queries. درست است؟ خب عالیم اگر فرضاً ما بگوییم که it's good, it's fine, but I want to add another parameter. یعنی که من هر وقت که اینجا سرچ میکنم او را تنها در نام برای ما میپاله. فرضاً چی اگر ما با شماره تلفن سرچ بکنم، اینجا من این شماره رو نوشته میکنم انتر میکنم، این شماره را اگر یک کس داشته باشه او ریکارد برای ما بگوید. So what can I do؟ یک طریقه خوب است که من یک بटन دیگه را پرتم و بگویم که سرچ فون. وقتی که شماره باشه ما او بटन بزنم، وقتی که جنام باشه ما این بटन بزنم. چی اگر فرضاً ما میخوایم که بنابر آیدی هم سرچینگ بکنم، فرضاً بنابر جندر سرچینگ بکنم، کل میل ریکارد را بگیرم یا کل فیمیل ریکارد را بگیرم، یا بنابر دیپارتمنت بکنم که ما بگیم اگر دیپارتمنت آیتی باشه کل ریکاردای آیتی را برای ما نشان بده. باز من نمیتونم که مثلا 5 6 7 بटन ها را جای با جای بکنم. So what can I do? I can use many ways. مگه ما یک وی را براتون نشان میدم that is که اگر ما بیایم و اینجا یک کامبو باکس پرتم، that is a combo box و اینجا ما را جای با جای میکنم. Just یا را ما کمی طرف میارم and then I'll put it here. درست است؟ ایرا تغییر میدم. فرضاً ایرا میگم که search by and I'll just arrange it به این شکل. حالی در این کامبو باکس ما آمده
بنابر کرایتریایی که ما میخوایم سرچ کنم اون رو میندازم. that is فرضاً میخوایم که بنابر آیدی ما سرچ کنم، بنابر نیم بکنم، بنابر فون سرچ کنم و بنابر دیپارتمنت سرچ کنم. پرس اوکی. ببینید من استارت میکنم و از اینجا آمده این فرم باز میکنیم. if I say I want to search by فرضاً میگم که با ID اینجا اگر من چیز نوشته میکنم that should be an ID like one. وقتی که سرچ میکنم ام ID را پالیده برای ما بگویم. اگر فرضاً میگم که name و اینجا فرضاً من یک name نوشته میکنم علی so it should search the records based on name و اگر اینجا phone selected است بنابر phone برای ما سرچ میکنم. so how can I do that? I can just get back. این کار ما در یک ایونت دیگه میکنم. یعنی که بالای سرچ بटन اگر ما کلیک میکنیم ما دیدیم که ما ولیو از گرفته و بنابر نیم تا سرچینگ ما را انجام میده. بعد ما میخوایم که وقتی که اینجا ما یک کاراکتر نوشته میکنم on the spot on key press برای ما سرچینگ انجام بشه. یعنی که ما ای را نوشته میکنم ریکاردایی که از ای شروع هستن بیاین، وقتی که ال نوشته میکنم ریکاردایی که از ال شروع هستن بیاین. به این شکل هر کی پرس ما یک سرچ کویری را برای ما سرچ کنه. so I'll just go on text change event on this one. درست است؟ text change event که آمدیم اینجا ما یک try catch خودم میگیرم and I'll just throw the exception, print the message from this exception. خب ما از اینجا می ریکارد ولیو از چی میگیرم؟ ولیو از کاری که پیشتر کردیم امور ما اینجا کپی پیست میکنم. سیمپل. فقط شما ببینین که دستی که چطور میشه بعدن بنابر کامبو باکس سرچ میکنیم. ببینین وقتی که ما میایم اینجا اد تیچرز و اینجا چون ما کامبو باکس اتچ نکردیم همون کوئری اینجا که بنابر نیم چیزی که ما در تکست باکس انتر میکنیم ولیو اینجا برای ما سرچ میکنم. بٹ فقط ایونت ما تغییر کردیم. پیش ما در سرچ ایونت سرچ بटन کلیک ایونت میکردم آن در تکست چنج ایونت میکنم. یعنی اینجا که ما ای را نوشته میکنم ببینین این گریتابیلیتی اپدیت میشه. کل ریکاردایی که ای را داره او را برای ما نشون میده. ببینید فرضاً ما اچ نوشته میکنم کل ریکاردایی که اچ داره یعنی احمد شاه، احمد خان، ولی ولاد آخر اچ داره. فرضاً ما اینجا نوشته میکنم که ام احمد به این شکل پاک میکنم کل ریکارد برای ما میاد. یعنی اینجا ما فرضاً نوشته میکنم که ان ای ان یا به اصطلاح ان ای ریکاردایی که ان ای را داره اون را برای ما میگن به این شکل. درست است؟ این کار ما در تکست چنج ایونت به شکل کنه میتونیم. حالا ما میگم که ایزا ما فرضاً اگر از این تکست باکس آیدی را سلکت کردیم و یک چیز نوشته میکنم او را در آیدی کالم بپاره. حالا آیدی یک ما دارم مگم ایره در نیم کالم میپاره به خاطر که در کویری ما نوشته کردیم your name like this value. یا از اینجا اگر فرضاً ما فون انتخاب کردیم و اینجا ما یک ولیو میتونم این ولیو در فون کالم باید بپاله نه در نیم کالم. so what I can do ما از اینجا آمده ولیو خو گرفتیم در این وریبل. ما یک چیز دیگه را میگیرم که او اندکس چی ماست؟ این کامبو باکس ماست. در این کامبو باکس ولیوهایی که ما انداختیم آیتم هایی که ما اد کردیم آیتم اول در اندکس 0 میآید، آیتم دوم در اندکس 1 میآید، آیتم سوم در اندکس 2 میآید و آیتم چهارم در اندکس 3 میآید. یعنی که اگه اینجا ما بگویم که selected اندکس ما از این کامبو باکس میگیرم در همین تکست چنج ایونت اول برای ما چی را بگیره؟ این ولیو بگیره از تکست فیلد. دوم میخوایم که یک اینتیجر وریبل داشته باشم that is search به اصطلاح کرایتریا مساوی میشه با نام کامبو باکس ما چی بود؟ برای نام ندادیم. I'll just give it a name. از اینجا من نوشته میکنم که search criteria sim box search criteria تا که نام این کنونشن ما درست باشه. از اینجا ما آمده میگمش که I want to get the selected index from the combo box. so نام combo box هم میگیم that is cmbox search criteria dot selected index برای ما یک اینتیجر ولیو ریترن میکنه و کدام ولیو؟ هر آیتمی که از این کامبو باکس ما سلکت میکنیم بنابر پوزیشنش ایندکسش برای ما ریترن میکنه. درست است؟ حالا ما اینجا گفته میتونم که فرضاً این کویری ما ثابت نیست.
درست است. این را ما تکرار کرده میتونیم به چند طریقه. یعنی که ما اینجا گفته میتونم که اگر در سرچ کرایتریای ما سرچ CRT کالمی که روان کرده اگر او صفر بود اندکس یعنی چی؟ یعنی که اول آیتم از این کامبو باکس سلکت کرده و اول آیتم اینجا چی است؟ اول آیتم اینجا آیدی است. باز ما گفته میتونیم که این ولیوی که ما اینجا نوشته میکنیم او را باید در آیدی کالم بپاله. So what I'll do ما میگم که این کویری را ما کویری وریبل ما اینجا پیش دیفاین کنم و این را نل بانیم و اینجا ما بگویم که اگر selected index صفر بود باز ولیوی که میپالیم select static from table teachers در کدام کالم بپالیم؟ در ID کالم بپالیم. So از بجای نیم ما اینجا ID را نوشته میکنم. خب اگر selected index صفر نبود باز امکان داره که دیگه ایندکس را سلکت کرده باشه that is name column item را سلکت کرده باشه. then I'll just go to if else if search criteria یعنی که همون selected index که در کامبو باکس ما مساوی با یک بود باز منظورش چی است؟ منظورش این است که اینجا در اندکس یک کدام ایتم ما داریم؟ نیم. یعنی که نیم سلکت کردیم. باز نیم که سلکت کردیم در کدام چی میپالیم کالم؟ در نیم کالم میپالیم. that's fine. با می ترتیب اگر ما بیایم بگویم که else if اگر فرضاً search کرایتریای ما مساوی با 2 بود باز باید در کجا بپالیم؟ در فون کالم بپالیم. خب نام کالم فون ما چی بود؟ phone number. then I'll just search in phone number column و با می ترتیب اگر else if search criteria یعنی که search index یا selected index ما مساوی با 3 بود باز باید در کجا بپالیم؟ در departments به خاطر که last value ما در کجاست؟ در department است. so I'll just type departments equal to this. now let me run it. add teachers. فرضاً اینجا ما هیچ چیز انتخاب نمیکنم و یک چیز نوشته میکنم. چی میگم؟ invalid. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه ما اوجا هیچ کدام کویری ما ریترن نمیشه. یعنی که نه اندکس یک selected است، نه صفر است، نه 2 است، نه 3 است. هیچ یکیش که نیست. در search query variable ما چی وجود داره؟ نل. یعنی که هیچ کندیشن ترو نمیشه و هیچ کویری اساین نمیشه. و اینجا ما نل برای فیل تیبل پاس کردیم. در فیل تیبل که نل پاس کنیم اون نل کویری را کرن میکنه. البته که یک قسم ایرر برای ما میده. خب اگر ما از اینجا آمده just click on OK یکیش انتخاب میکنم that is ID. and now if I'm typing something یک اوکی. خب این به خاطر از این برای ما چند تا ریکارد را در ID یک نشان داد که اینجا اگر ما بیایم در دیتابیس ID ها که وجود دارن یک یم است، یک یم داره و یک یم داره. یعنی کلی از یا در فارمیشن خود یک دارن و کویری را که ما برای ID نوشته کردیم چی است؟ که where value like ID یعنی که در ID ما like اپریتر استفاده کردیم که او partial matching میکنه. so we can just ignore that and we can say که باید full matching بکنه. درست است؟ کویری را بعداً تغییر میدیم. اگر اینجا ما فرضاً نیم سلکت بکنم و بگویم که فرضاً بنابر نیم ما میخوایم یک آیتم سلکت کنم that is ALI. علی کلی ولیوهای ببینین که علی را دارن. بنابر در نیم کالمی سرچ میکنم. فرضاً ما اینجا نوشته میکنم علی خان. اینا ببینین چی را برای ما میگه؟ ولی خان. این خان ولی به خاطر چی که ولی خان در خودش علی خان مکمل فارم میکنه. if I'm just typing فرضاً ولی then it will give me all the names containing ولی. خب علی را اگه تغییر میدم فرضاً میگم که در فون نمبر کالم میخوایم سرچینگ بکنم. so I'll just select search by. اینجا من نوشته میکنم 077 نیست. فرضاً 078 5222. ببینید هر کیه که ما پرس میکنم تا وقتی که این ولیو میچ میشه تا وقتی ریکارد را برای من نشان میده. و اگر فرضاً ما اینجا تغییر میدم بنا بر دیپارتمنت ولی اگر ما یک چیز تایپ میکنم او را در کدام کالم خواهد پالید؟ در دیپارتمنت. that is IT. these are all the IT containing IT. فرضاً ما نوشته میکنم SE the department کالم والی را میپاله. so that is how we form the
सर्च به این ترتیب ما میتونیم که سرچینگ انجام بدیم. You can use radio buttons, you can use check boxes. مختلف چیزها را شما اینجا برای سرچ استفاده کرده میتونید و این کویری ها را شما با مختلف طریقه دیگر تغییر داده میتونید. فقط یک کاری باید بکنید که وقتی که در آیدی سرچینگ میکنین اینجا از بجای لایک و وایلد کارت شما باید چی را استفاده بکنین؟ ایکوال اپریتر استفاده بکنید به این شکل. درست است؟ تا که چون آیدی یونیک می باشه exact match باید شود نه که partial matching. So you can use this thing. Alright, that's it for this lecture and we'll see in the next lecture.